بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 888 که عبارت از دیفیوز سیستیک لانگ دیزیز می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم می نمایم. امیدوار هستم که مورد قبولشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که در این سایت دکتران برای افغانستان خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان و تشکر می کنیم. اهداف تیم دکتران برای افغانستان عبارت از بلند بردن سویه تعلیمی، تشویق و آشنایی دکتران جوان در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشد. از شما توقع داریم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان با ما همکاری نموده و اجر عظیم را از درگاه خداوند بزرگ کمایی نمایید. تاریخچه و سبب مراجعه مریض بر ما حکایه میکنه که یک مریض مسن 72 ساله می باشه نزد شما به امرجنسی روم آورده میشه همراه با ازدیاد عسرت‌های تنفسی از 2 هفته به این طرف. البته مریض از سوابق از عسرت‌های تنفسی جهدی شاکی بوده، اما اخیراً عسرت‌های تنفسی در اثنای استراحت هم نزد مریض پیدا می گردد. مریض از دردهای صدری، تب و سرفه‌های بلغمدار حکایه نمی کنه. ادویه که فعلا از او استفاده می کنه شامل البیترول انهیلر، تیوتروپیوم انهیلر و همچنان ادویر که عبارت از لانگ اکتینگ بیتا 2 اگونست همراه با انهیل استروید می باشه استفاده می نماید. مریض برای شما حکایه میکنه که از بنگلادش می باشه، سابقه سیگرت کشیدن نداشته، اما معروض به کوکینگ سموکینگ گردیده می باشه. 10 سال قبل نزد مریض پولمونری توبرکلوز تشخیص می گرده و مریض برای 1 سال همراه با انتی تی بی مدیکیشن تداوی می گردد. نزد مریض اسپیرومتری در سال 2013 انجام میشه. در او وقت FEV1 در حدود 46% predicted value، FEV1 over force vital capacity 109% که دلالت به restrictive ventilatory dysfunction میکنه، همچنان FEF25 75 59% of predicted value یعنی پایین می باشه که دلالت به obstructive ventilatory dysfunction می نماید. یعنی مریض mix obstructive و restrictive ventilatory dysfunction می داشته باشه. البته از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن و وایتال ساین یک مریض مسن می باشه در مایلد ریسپیراتوری دیسترس قرار می داشته باشه. وایتال ساین مریض رستینگ تاکیکاردیا و رستینگ تاکیپنیا می داشته باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن مریض در مایلد دیسترس بوده، مریض همراه با نن انویزیو پازیتیو پرشر مکانیکال ونتیلیتر یعنی بایپاپ تداوی می کنن. نقاط مثبت در معاینات ریوی بایلترال بازل کرکل و همچنان اکسپایراتوری ویز نزد مریض شنیده میشه. همچنان مریض تاکیکاردیا داشته، بقیه معاینات فیزیکی در نزد مریض انریمارکبل می باشه. البته معاینات لابراتوری نزد مریض در CBC مریض یک لوکوسیتوس 14000، HNH 9/26 یعنی مریض یک انیمیا هم می داشته باشه. در ارتریال بلاد گاس مریض های گریدین هایپاکسیمیا نشان می دهد. چست اکسری مریض اگر شما توجه کنین بایلترال اپیکال یا اپر لوب دیزیز مثل که مریض سیستیک لانگ دیزیز در قسمت بالا و همچنان لفت هم دیافرام به درستی دیده نشده و لفت لو لوب ریتروکاردیاک سیستیک شادو به مشاهده میرسه. نزد مریض کات سکن صورت میگیره که در قسمت اپر زون معمولا emphysematos changes و در قسمت اپلو پوستیریر سگمنت سیستیک
changes دیده میشه که همراه با برونکیکتاسیس می باشه. چنان در قسمت left lower lobe parenchymal view اگر توجه کنین مریض cystic lung changes نشان می دهد. اسسمنت و پلان دکتر جوان ما در امرجنسی روم تشخیصشان Healthcare Associated Pneumonia Acute on Chronic Lung Disease COPD Cystic Bronchiectasis نزد مریض تشخیص می گرده. البته مریض همراه با انتیبیوتیک برونکودایلیتر و استروید تداوی می کنند. البته با این تداوی وضع عمومی مریض بیبود حاصل می کنند. با این تداوی وضع عمومی مریض بیبود حاصل میکنه. مریض همراه با لابا انهل استروید اورال انتیبیوتیک رخصت کرده 2 هفته بعد به چست کلینیک اپوینتمنت به مریض داده میشه. مروارید هایی را که دکتر جوان ما درباره دیفیوز سیستیک لانگ دیزیز بر ما جمع آوری کرده قرار آتی می باشه. دیفیوز سیستیک لانگ دیزیز عبارت از یک تعداد خلاها و جوفهای کوچک هوایی می باشه که در پرنکیمای ریه ها دیده شده میتونه. عوافی منظم و یا غیر منظم داشته میتونه. دیوار این خلاها فوق‌العاده نازک بوده که توسط نسج نرمال پرنکیمای ریوی مهاد شده می باشه. نر سوسایتی که سوسایتی رادیولوژیست ها می باشه تعریف سیست کاویتی بولای بلیپ و نوماتوسل قرار آتی می نمایند. تمام از اینا جوفای کوچک خلا و یا لوسنسی در نسج ریه ها می باشه. سیست وقتی گفته میشه که معمولا دیوار از این خلاها فوق العاده نازک یعنی کمتر از 2 میلیمتر می باشه. کاویتی وقتی گفته میشه که معمولا پولمنری کانسولیدیشن نادول و یا مس در قسمت متوسط خود نکروز کرده و باعث خلا و یا لوسنسی در نایه می گرده. معمولا دیوار کاویتی بالاتر از 2 میلیمتر یعنی ضخیم می باشه. بولای وقتی گفته میشه که این لوسنسی قطرش بالاتر از 1 سانتی متر می باشه. بلیپ وقتی گفته میشه که قطرش کمتر از 1 سانتی متر می باشه. نوماتوسل هم به این خلاها خطاب شده معمولا مدور عوافی و همچنان جدار نازک داشته و معمولا متعاقب انفکشن تراما و اسپریشن در نزد مریضا پیدا شده معمولا موقتی بوده متعاقب تداوی نوماتوسل دوباره از بین میره. سلاید که دکتر جوان ما از اینترنت گرفته کلاسیفیکیشن دیفیوز سیستیک لانگ دیزیز از نقطه نظر اسباب بر ما نشان میده که کلاسیفیکیشن های مختلف می داشته باشه. به چندین گروپ تقسیم گردیده. یکی از او که منشأ نیوپلاستیک می داشته باشه و دو جمله لم و یا لمفانژیولای مایوماتوسیس همچنان پولمنری لانگرهان سل استیوسایتوسیس در این جمله شامل می باشه. میتونه که منشأ ژنتیک و یا کانجنیتال و یا دیولپمنتال داشته باشه. مثال عمدهش بارت هاک دوبی سندروم می باشه. همچنان همراه با لمفوپرولفراتیو دیزیز مثل لپ و یا لمفوسیتیک انترستیشال نومونیا، فولیکولر برونکیولایتس، شوگرین سندروم، امیلویدوزیس در این جمله شامل می باشه. همچنان اسباب دیفیوز سیستیک لانگ دیزیز میتونه انفکشن مخصوصا PCP، استافیلوکوکای نمونیا، همچنان در نزد مریضا میتونه فنگل انفکشن، کوکسیدومایکوسیس، توبرکلوسیس هم شامل باشه. Associated with interstitial lung disease در جمله hypersensitivity pneumonitis، DIP و LIP شامل می باشه. همچنان smoking related diffuse cystic lung disease که در جمله میتونه COPD و همچنان pulmonary Langerhans cell histiocytosis X، DIP و یا diffuse interstitial pneumonia، respiratory bronchiolitis شامل باشه. نقطه
نکته درباره لم و یا لمفانژیومایماتوسیس که یک مرض ایدیوپاتیک می باشه ناشی از پرولیفریشن سموت مسل در اطراف ایوی که میتونه باعث نوموتورکس، پرولیفریشن اطراف لمف باعث کایلوتورکس و پرولیفریشن سموت مسل در اطراف واسکولر باعث هماپتیسیس میگرده. اسوسییشن امرا با تیوبرس اسکلروسیس داشته یک مرض پروگریسیو می باشه. از نقطه نظر ایمیجینگ استادی سیست ها یونیفرم و دیفیوز می باشه. امرا با مایکرونودل دیده میشه. تست فوق‌العاده مهم که سپیسیفیک برای این مرض می باشه عبارت از واسکولر اندوتلیال گروت فاکتور دی می باشه. تداوی از این مریضا معمولا راپامایسین و یا سیرولیموس و بالاخره تداوی نهاییش عبارت از لانگ ترانسپلانت می باشه. مریضای لم معمولا بیستان هیستوری یعنی دختران جوان امرا با ریکرنت نوموتورکس نزد شما مراجعه می کنند. همچنان در نزد از این مریضا اگر HRCT صورت بگیره سیستیک لانگ دیزیز که کاملا یونیفرم امرا با مایکرو نودولر دیده میشه. سیروم VEGFD فوق‌العاده اسپسیفیک تست برای این مرض می باشه. همچنان در کت اسکن ابدومن در گرده های مریضا تومور آنژیومایو لایپوما هم دیده شده میتونه. ترانسبرانکل بایوپسی هیلدش در حدود 60% و معمولا در عدم ترانسبرانکل بایوپسی ویدیو اسیست توراکوسکوپی و یا سرجیکال لانگ بایوپسی به تشخیص مرض کمک میکنه. اینجا HRCT لمفانژیومایماتوز نشان میده. اگر شما توجه کنین سیست ها فوق‌العاده یونیفرم دیفیوز آل اوور امرا با مایکرو نودولر پدن دیده شده میتونه. در بایوپسی سموت مسل پرولیفریشن هم دیده میشه امرا با سیستیک چنجز. دومه که در سیستیک لانگ دیزیز باید به خاطر داشته باشین پولمنری لانگرهان سل استیوسایتوسیس می باشه. معمولا در مریضای جوان سیگرت کش دیده میشه. همچنان میتونه که ششها، استخوانها، پیتیوتری گلند، جلد، لیور و لمف نود انوالو باشه. معمولا پریزنتیشن از این مریضا هم امرا با ریکرنت نوموتورکس نزد شما مراجعه میکنن. اعراض و علائم نن سپیسیفیک مثل تب و ویت لاس هم می داشته باشند. معمولا در نزد از این مریضا باید که HRCT صورت بگیره و در نزد از این مریضا بزار سیست یعنی یونیفرم نمی باشه. همچنان مایکرونودل در اینجا هم دیده شده میتونه. وی مریضای پولمنری لانگرهان سل استیوسایتوسیس معمولا قطع کردن سیگرت کشیدن می باشه. همچنان تداوی اختلاطات از این مرض که شامل نوموتورکس، هایپاکسیمیک رسپیراتوری فیلر، دیابیتیس انسیپیدوس و همچنان پولمنری هایپرتنشن می باشه باید نزد مریضا صورت بگیره. این سلاید برای شما HRCT مریض پولمنری لانگرهان سل هیستوسایتوس نشان میده که در کرونال ویو اگر شما توجه کنین معمولا بزار سیست معمولا در اپر زون به بسیار وضاحت دیده شده میدانه که البته این سیست ها یونیفرم نمی باشه. سومه که باید به خاطر داشته باشین که میتونه باعث دیفیوز سیستیک لانگ دیزیز میگرده عبارت از برت-هاگ دوبی سندروم می باشه. البته یک مرض نادر بوده اوتوزومال دومیننت می باشه. عبارت از ابنورمال میزودرمال دیولپمنت می باشه. معمولا در 4 دکیت لایف دیده شده امرا با تشوشات جلدی مثل فایبروفولیکولوما، رنال تومور و رتینال دیزیز می باشه. در اینجا برت-هاگ دوبی دیزیز نشان میدن که سیستای مختلف در نقاط مختلف ریه ها و همچنان تشوشات جلدی و یا لکه های جلدی فایبروفولیکولیما با وضاحت دیده شده میتونه.
انفکشن دیزیز میتونه باعث دیفیوز سیستیک لانگ دیزیز گردد. در او جمله پی سی پی نمونیا در اینجا برای شما کت سکن نشان میده که بایلاترال دیفیوز سیستیک چنجز همراه با گراوند گلاس اپیرنس پرنکیما به بسیار وضاحت دیده میشه که ناشی از پی سی پی انفکشن می باشه. interstitial lung disease مثل DIP و LIP میتونه باعث cystic lung disease گرده، چنانچه در اینجا شما با وضاحت میبینین. در جمله اسباب diffuse cystic lung disease follicular bronchiolitis و همچنان lymphocytic interstitial pneumonitis باعث cystic lung disease میگرده که البته سیست ها در قسمت های مختلف ریه ها موقعیت می داشته باشه. امیلویدوسیس هم میتونه باعث سیستیک لانگ دیزیز گردد، چنانچه در این سلاید برای شما نشان داده شده می باشه. این سلاید از اینترنت استفاده شده خلاصه اپروچ مریضای دیفیوز سیستیک لانگ دیزیز برای شما خلاصه میکنن. سریریات به تشخیص اتیولوژی انفکشن دیزیز برای شما کمک میکنه. بعد از کت اسکن برانکاسکوپی کلچر برای شما به تشخیص از این کمک می نماید. البته مریضایی که اعراض و علائم انتونی نمی داشته باشند نزدشان HRCT صورت میگیره. لم و یا لمفانژیولای مایوماتوسیس معمولا سیست ها به صورت مدور در نقاط مختلف ریه همراه با نادول همراه می باشند. برای کانفرمیشن تشخیص لم معمولا از سیروم VEGFD استفاده می گردد. همچنان ترانسبرانکیال بایوپسی و بالاخره واتس ویدیو اسیستوراکاسکوپی بایوپسی برای کانفرمیشن تشخیص کمک می کنند. مریضایی که برت هاک دوبی سندروم می داشته باشند که معمولا یک مرض کانجینیتال می باشه، یعنی اوتوزومال دومینانت، معمولا در HRCT در سیست ها معمولا لنتیفورم و الیپتیکال و در قسمت های سفلی ریه ها موقعیت می داشته باشند. معمولا سکین بایوپسی، فامیلی هیستوری و ژنتیک تست در نزد از این مریضا کمک می کنند. مریضایی که پولمنری لانگرهان سل استیوسایتوسیس می داشته باشند معمولا جوان ها سیگرت کش می باشند و سیست شکل نان یونیفرم و بیزار شیپ می داشته باشه. البته بیشتر در اپر زون موقعیت می داشته باشند. معمولا مریضا سابقه سیگرت کشیدن، همچنان اسکین یا تشوشات جلدی و همچنان تشوشات عظام و دیابتیس انسیپیدوس در نزد مریضا دیده میشه. همچنان در نزد مریضا ترانسبرانکیال بایوپسی و واتس بر تشخیص شما کمک میکنه. همچنان جنوتایپینگ هم در تشخیص از این مرض کمک میکنه. همچنان مریضایی که انترستیشال لانگ دیزیز می داشته باشند و یا امیلویدوسیس می داشته باشند معمولا در نزد از این مریضا سیست ها با سایز های مختلف در نقاط مختلف ریه ها موقعیت داشته. از نقطه نظر سیرالوجی بر انترستیشال لانگ دیزیز SSA و SSB و همچنان ایمیون و یا اوتو ایمیون ورکاپ باید صورت بگیره. بالاخره نتیجه نهایی یا بایوپسی، ترانسبرانکیال بایوپسی و ویدیو اسیستوراکاسکوپی برای تمام از این امراض در تشخیصشان کمک می نماید. البته در ختم از این کیس کوتاه و دلچسب از تمام مسلکان در داخل افغانستان که این کیس ها را امرای ما تعقیب می کنند اظهار امتنان و تشکر می کنیم. باید خاطر نشان کنیم که در این کیس ها یک تعداد زیاد نقاط تدریسی و مرواریدهای در قسمت هیستری فیزیکال اگزامینیشن، معاینات لابراتواری، اکسری و تشخیص تفریقی و تداوی مریضا وجود داره که البته با استفاده از این نقاط شما میتونین حیات یک تعداد زیاد مریضای مردم شریف افغانستان نجات بتین. بناهن شریک ساختن این کیس ها بین تمام پروفشنال طبی اجر عظیم داشته و جیبه هر افغان شریف می باشه.
البته یک نکته دیگر هم خدمت شما عرض می کنم که ما این کیس ها را در یک مدت بسیار کم به سرعت زیاد می خواهیم ثبت کنیم و همچنان داخل اینترنت بسازیم. بنابراین یک سلسله اشتباهات تکنیکی، ترجموی، افادوی و اسپیلینگ در اینجا وجود داره. ما یقین کامل داریم با بزرگواری که دارین این اشتباهات ما را عفو میکنه. باید گفت برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، پیشنهادات و همکاری تمام مسلکان عزیز ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان nasseroria@hotmail.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.